سلام دوستا، به سلسله درس‌های ریاضی قدم به قدم خوش آمدید. سلام friends, welcome to the serious lessons of math step by step. درس هفتم 7th lesson کسر fraction. کسر یک کلمه عربی می باشه که معنایش شکسته است و این کسر عدد می باشه که بخشی از یک عدد کل نشان میده. یعنی به این معنی که ما یک عددی صحیح یا یک جسم یا یک شیئی که یک واحد هست و او رو میگیریم، ما این را به بخشای مختلف بخشای مساوی مختلف این را تقسیم میکنیم و از این قسمت های مساوی یک قسمتی از این را ما میگیریم و این را به ریاضی توسط کسر نشان میدیم، توسط اعداد کسری نشان میدیم. A fraction comes from a Latin word fractus, means broken, and a fraction is a number that represents a part of a whole. It means that when we have an item and we're gonna break that item in we break it into some equal parts, and from that parts we're gonna take some of them and we show that parts in a fraction number. دوستا، به خاطر تشریح کسر و اینکه کسر چی معنا میده، ما چند تا سیب انتخاب کردیم و توسط سیب میخواییم که به شما ارائه کنم که این کسر چی معنا میده. ببینید، ما اگر یک دانه سیب داشته باشیم، این را ما چگونه می نویسیم؟ ما اگر دو داشته باشیم در ریاضی به چی طریق ارائه میکنیم، به چی شکل؟ و اگر سه تا داشته باشیم، همینطور به زبان ریاضی ما به سه تا اپل چی میگیم یا چی می نویسیم. Friends, we have some apples to explain the concept of fraction to you. If we have one apple, what we gonna write it down for one apple? For two apples, how we gonna represent the mathematic way the two apples? And three apples, how we gonna show in math languages? So take a look. برای یک دانه سیب می نویسیم که یک سیب یا عدد یک می نویسیم. For one apple, we're gonna write it one apple, or we put it a number one. برای دو سیب ما می نویسیم دو یا دو تا سیب. For two apples, we're gonna write it two apples, or just put it number two. و برای سه دانه سیب می نویسیم سه سیب یا سه عدد سه. For three apples, we're gonna write it three apples, or just three. و برای دو قطعه پنیر ما می نویسیم دو قطعه پنیر یا می نویسیم دو. For two containers of cheese, we just write it two, or two containers of cheese. We're gonna put it two only. خب، یک دانه سیب داریم، میره ما به دوی سه مساوی تقسیم میکنیم. هر قسمتش نصف سیب است، یعنی دو دانه نصف یک دانه سیب شده، یا یک دانه سیب ما به دو قسمت مساوی یا دو نصف تقسیم کردیم. We have an apple and we're gonna divide it into equal parts. Each part is half of that apple, so two halves we have it, and make one apple, or one apple divided by two equal parts. خب، امو سیبی که به دوی سه مساوی تقسیم کردیم، هر سهش به نام نصف یاد میکنه به زبان محاوره، و
ایره ما اگر به شکل ریاضی بنویسیم، ببین به این شکل ما نویسیم 1/2. 1/2 معنایش چی است که ما دو که است، یعنی ما 3/2 قسمت کردیم. یک معنایش است که از 2 قسمت ما 1 قسمتش گرفتیم، یعنی 2 نصف کردیم، نصفشه 1 نصفشه گرفتیم. 1 اما بالا 1 نصف همون میده، 2 یعنی 2 قسمت کردیم. That apple we made in 2 parts. Each part is 1/2. Now we show what that 1/2 gonna be in mathematic way. How we represent that 1/2 in mathematic language. If you take a look on the picture, there is 1/2 of that apple, and we write it down 1/2 beside that one. It means 1/2 means 1/2. 2 means how many parts we divided that apple into, and 1 means how many parts we taken. ببینید در یک قسمت که ما امو نصف 3 باز دوباره نصف میکنیم. وقتی که نصف 3 دوباره نصف کردیم، یا هر قسمت او 1/4 کل 3 است، یعنی نصف بکنیم 1/4 میشه. Friends, now the half parts we're going to divide it into equal parts. So each part of that half, which is right now in 2 parts, is 1/4 or a quarter of that apple. دوستا ببینین، ما یک 3 که نیم کردیم و نیمش باز دوباره نیم کردیم که 1/4 کل 3 بود. نیم که ما قبلا دیدیم که 1/2 نوشتیم و اینجا دوباره ببینیم که ما به نیم می نویسیم، به نصف 3 می نویسیم 1/2، یعنی از 2 1 گرفتیم. حالا اون نصف دومی رو که ما دوباره نیم کردیم که هر کدامش 1/4 3 هست، این ما به شکل ریاضی 1/4 می نویسیم. یعنی هر کدامش از 4 3 است و او را 1/4 می نویسیم. در اینجا 4 معنایشی است که از 4 شده و 1 معنایش است که از 4 1 ما گرفتیم. یعنی تعداد ایسه‌هایی که تقسیم کردیم 4 است و تعدادی که ما از او را گرفتیم مورد نظر است او 1 است و هر قسمتش 1/4 است و قسمت دیگه شما ببینید 1/4 است. 1/4 یعنی 1/4 معنا میده. 4 تعداد ایسه‌هایی که ما تقسیم کردیم و 1 از تعداد ایسه‌هایی که ما تقسیم کردیم 1 گرفتیم، 1 ایسه را گرفتیم. The apple we divided in 2 parts. Each part was half an apple, and one of the half we divided in 2 equal parts, and those parts is a quarter of the apple each. So the quarter means 1/4 of the apple. And we show that quarter or 1/4 of the apple as a 1/4. You see the number 1/4 means a quarter. In here 1/4 means we divided the apples in 4 parts, and 1 top of the line means we have taken 1 parts from that 4 equal parts. همطور قبلا دیدیم برای 2 تا پنیر، 2 قطعه پنیر ما نوشتیم 2. حالا ببینین ما اگر 1 قطعه پنیر را باز کنیم، در داخل از پنیرها به قطعات کوچک تقسیم شده و ما میگیریم نصف پنیر بیرون قطعه میگذاریم، نصف پنیر داخل قطعه میگذاریم. Friends, for the
2 containers of cheese, we wrote 2. And in here, if you open the container of the cheese, there are pieces in that container, equal pieces. Now we put it half of those pieces outside of the container and half of the cheese in the container. مثل زب قوطی پنیرم، نصف قوطی پنیرم ما می نویسیم 1/2. 1/2 بیرون قوطی است و 1/2 یا نصف پنیرا داخل قوطی است. یعنی دو قسمت ساختیم، زیر خط کسر و بالای خط کسر. یک معنیش است که 1/3 گرفتیم، یعنی از 2 کردیم 1/3 گرفتیم. 1/3 در بیرون قوطی گرفتیم و 1/3 در داخل قوطی ما پنیرا را جابجا کردیم. And friends, now same as apples, we divide this container in 2 parts. Each part is 1/2. 2 means we divide it in 2, and from those 2 we take 1. The one which is top of the line, it means we took 1 part, and 2 means we divide it in 2 parts. We divide the half part of the cheese container, which is located outside of the container, in 2 equal parts. Each part is now 1/4 or 1/4 or a quarter of the container. نصف پنیرایی که در بیرون کانتینر یا بیرون قوطی قرار داشت، این ما دوباره به 2 حصه تقسیم میکنیم. هر حصهش 1/4 حصه کل پنیرای در قوطی است. یعنی 1/4 که تمامی قوطی پنیرایی که در قوطی جابجا کردیم از تقسیم کردنی امی حصه بیرون به 2 قسمت می باشد. پس اینا را وقتی که بخوایم به اعداد ریاضی بنویسیم، پنیرای داخل قوطی را ما می نویسیم 1/2. پنیرای بیرون هر کدامش 1/4 یعنی 1/4 است. 4 در اینجا معنیش است که ما 4 حصه کردیم 1 حصه گرفتیم و 1/2 در اونجا 2 معنیش است که ما 2 حصه کردیم 1 حصه گرفتیم. So the half part in the container is 1/2. It means from 2 parts we divided 2 parts and we're taking 1. And cheese outside is quarter each. So for the quarter we have 1/4. It means we divided the cheese in 4 parts and we take 1 part from that 4. ببینین ما پنیرایی که بیرون بود، نصف پنیر ما در بیرون قوطی بود و او را هر کدامش 2 قسمت کردیم که هر قسمتش 1/4 کل پنیرایی که در داخل قوطی است. حالا میگیره اما قسمت 1/4 باز دوباره نصف میکنیم به 2 قسمت مساوی که هر قسمتش 1/8 میشه، یعنی از 8 حصه 1 حصه است. Friends, the cheese outside of the container were divided in 2 parts. Each part is a quarter. Now one of the quarter we divided in 2 parts, which give 1/8. Each part is 1/8 from the whole container. دوستا در این قسمت ما خواهد دیدیم که یک عدد کسری از چند قسمت تشکیل شده و هر قسمت چی معنا و چی مفهوم و چی وظیفه را در خود داره.
قبلا ویدیویی ما که دیدیم یک دانه سیب ما به دوی سر مساوی تقسیم کردیم و حالا امو عکسش در اینجا میبینید شما که یک سیب به دوی سر مساوی تقسیم شده و هر کدامش نصف است و این نصف ما به شکل یکی بر دو که شکل ریاضیش است ما را نوشتیم. ببینید دو دانه نصف است، دو دانه نصف و هر کدامش یکی بر دو است. حالا این یکی بر دو یک عدد کسری است که از سه تشکیل شده. یکی از صورت که همون یک است، مخرج که عبارت از دو است و خط کسری. مخرج دو نشاننده از این است که سیب به چند حصه تقسیم شده. ما سیب دو نصف کردیم یعنی دو حصه ساختیم و رو در مخرج می‌نویسیم که دو. از دو حصه ما یک حصهش مورد نظر ما است یعنی دو نصف داریم، یک نصف که وقتی که ما میخوایم بنویسیم در صورت مینویسیم یک، یعنی یک از دو حصه یک حصه مورد نظر است. مورد نظر ما میشیم در صورت در بالا یک، مخرج دو است و خط کسری در وسط قرار داره. In this part we're gonna explain and show the different parts of the fraction, what they are called, what is the meaning of those parts, and what is the function of each part. So in this picture you see an apple which we divided in two parts, and the video we already saw. So each part is half of the apple, and each part is 1/2 and 1/2. 1/2 is a fraction which has three parts: numerator, which is top of the line itself, and the denominator below the line. Numerator is 1, and here denominator is 2. Denominator 2 means that the apple we divided in two parts, and a numerator means from those two parts we took 1, and that is 1/2. And the line between the numerator and the denominator is called the fraction line. دوستا ببینین باز هم دوباره پنیرا را به یک شکل دیگه به شما میخوایم ارائه کنم. پنیری که در قوطی داریم از 8 جزء از حصه تشکیل شده. یک حصه زیرا یا یک جزء زیرا ما بیرون قوطی پنیر گذاشتیم و او را نشان دادیم که 1/8 است و 7 حصهش در داخل قوطی است. 7 حصه پنیر که در داخل قوطی است 7/8 است و مخرجش 8 است، یعنی از 8 حصه تشکیل شده و 7 حصه را ما گرفتیم که او 7 در بالا شما میبینین در قسمت صورت و همچنان در بیرون 8 در مخرج است، 1 در صورت است، یعنی 8 حصه تقسیم شده و 1 حصه که در صورت است، یعنی 1 حصه را ما گرفتیم و به بیرون گذاشتیم، یعنی بیرونی ما 1/8 یعنی از 8 حصه 1 حصه ما پنیر خود در بیرون از قوطی گذاشتیم. Okay, in this part we gonna work with the pieces of the cheese in the container a different way. If you take a look, there are 8 parts of cheeses in the container. One part we're gonna put it outside, and 7 parts remain in the container. One part out of the container, it is the fraction you see, it is 1/8. It means that we divide the whole container in 8 parts, and which is in the denominator, the 8, number 8, and we took 1 piece out of 8. I put that one in the numerator. In the container, if you take a look, there are 7 pieces, and the fraction for that pieces is 7/8. So it means we divided the container in 8 parts, and which is in denominator again 8, and we took 7 parts and put it in the container.
دوستا ببینید ما با شکل‌های دیگه هم کار میکنیم که موضوع زیادتر خوبتر باز شود. ببینید ما یک شکل اول ببینید که ما شکل پنجزیلی است. پنجزیلی رو ما به 5 حصه مساوی تقسیم کردیم. از 5 حصه مساوی ببینید در قسمتی رنگ تیره 2/5 نوشته است، یعنی 5 حصه ما کل پنجزیلی رو تقسیم کردیم. از 5 حصه ما 2 حصه‌اش به رنگ تیره داریم. رنگ روشن آبی رو ببینید که 3/5 است، یعنی باز همون 5 ببینید دوباره تکرار شده در مخرج، یعنی 5 ما تقسیم 5 حصه تقسیم کردیم پنجزیلی را و 3 حصه قسمت آبی ها است. و شکل دیگر رو ببینید که 3/4 یعنی 4 حصه دایره رو با 4 حصه تقسیم کردیم و دایره 1/4 حصه‌اش مصرف شده یا نیست، وجود نداره. 3/4 حصه‌اش اونجا هست، یعنی 4 حصه تقسیم کردیم، از 1 حصه‌اش رفته که 1/4 است. 3/4 حصه‌اش یا از 4 حصه 3 حصه‌اش اونجا مانده که او رو به رنگ نارنجی میبینید. و در شکل دیگر شکل 6 ضلعی است. 2/6 حصه ما رنگ سرخ قرمز است و 4/6 حصه ما رنگ زرد است. در اردیش ببینین مخرجای ما 6 است، یعنی که ما به 6 تقسیم کردیم، مجبور در اردیش باید 6 باشه. 2 حصه که به شکل قرمز است و نوشتیم 2/6 در صورت 2 داریم و 6 مخرج است و دیگه 4/6 یعنی 4 از 6 4 حصه‌اش زرد است. 4/6 در صورت 4 داریم. We want to explain the fraction by giving more examples and more figures, more pictures here. The first one is we're talking about the pentagon. Pentagon divided in 5 equal parts. 2 is the 3/5. Take a look. 3/5 is the light blue color, and 2/5 is the dark color, a little dark color. 3/5 it means we divided the whole pentagon in 5 parts, and we taken 3 parts as a blue light. And 2/5 again we have 5 because we divided by 5, and from 5 parts the 2 parts is a darker color. We put it 2 on the numerator. 2/5 is the fraction for the parts. And another one, we have a circle divided 4 parts. 1/4 is missing, it's not there. 3/4 is still there, so we divided 4 parts, taking 1/4 parts, 1 part from out of 4 parts, which is not here, and the remaining is 3 parts from 4 parts. We put it as a 3/4. In another one, we have another figure. We have a figure divided in 6 parts. 6 parts, and we divided in both fractions. You see that one is a red color, another one is a yellow color. Both of them, the denominator is a 6 because in both cases we have the same denominator because we divided the 6 parts, and we're taking 2 parts as a red color and 4 parts as a yellow color. So 2/6 it means we're taking 2 parts from 6 parts as a red. 4/6 means from 6 parts 4 parts as a yellow color. دوستا در این قسمت برعکس توضیحات قبلی که در اون قسمت ها ما یک شکل داشتیم و شکل یا یک ویدیو داشتیم که توسط شای ما به قسمت های مساوی تقسیم میکردیم و قسمت های هر قسمتی مورد نظر توسط فرکشن توسط کس به شما نشان میده، توسط ارقام به شما نشان میده. در این قسمت ما نمبر
کسری داریم. این را میخواهیم توسط شکل به شما نشان بدیم. در این قسمت ببینید یکی بر سه ما میخوایم توسط دایره نشان بدیم. پس دایره ما باید به سه قسمه سه مساوی تقسیم شود، به خاطری که مخرج ما 3 است. یکی بر سه مخرج ما 3 است، معنایش است که ما دایره ما به سه قسمت مساوی تقسیم شده. پس این با سه مساوی تقسیم میکنیم و در صورت یک داریم. یک معنایش است که از سه مساوی یک حصه را ما باید بگیریم، یا یک حصه مورد نظری ماست و او یک حصه مورد نظر ما به رنگ قرمز یا به رنگ سرخ را رنگ آمیزی میکنیم. Friends, in this section we have numbers, and we show that the numbers by drawing pictures, and the first one is 1/3. If you take a look at the denominator, the 3, it means that the circle which we're drawing, it's supposed to be divided in 3 equal parts. So in the numerator we have 1. It means that from those 3 equal parts we should take 1. And in this circle we divide the whole circle in 3 equal parts, and we gonna take it 1 parts and show it by coloring in red color. در این قسمت کسر دومی ما که 2/5 است روی ازو کار میکنیم. ببینین 2/5 مخرج ما 5 است و پس دایره که ما خط کشیدیم این را به 5 سه مساوی تقسیم میکنیم و 5 سه مساوی که وقتی ما تقسیم کردیم، چون مخرج ما 5 است، 5 سه مساوی تقسیم شد، میریم سراغ صورت و صورت میبینیم که در صورت ما 2 است. یعنی در بالای خط ما 2 رو میبینیم. 2 معنایش است که از 5 سه مساوی که ما دایره رو ما تقسیم کردیم، 2 سه‌ش ما مورد نظر ماست که ما او را به رنگ آبی نشان میدیم. The next fraction is 2/5. Denominator is 5, numerator is 2. Since denominator is 5, which is located below the line, the circle we draw is supposed to be divided in 5 equal parts. When we divide the circle in 5 equal parts, we're gonna take a look at the numerator. Numerator here is 2, which is located on top of the line. So the numerator is 2. We're gonna take it 2 parts from those 5 equal parts, and I'm gonna color that 2 parts in blue. کسر آخر ما 4/9 است. 4/9 مخرجش ما ببینین 9 است. مربعی را که ما رسم میکنیم این را باید به 9 سه مساوی تقسیم کنیم، چون مخرج ما 9 است. وقتی که ما به 9 سه مساوی تقسیم کردیم مربع را، میریم سراغ صورت و صورت میبینیم که ما 4 داریم. صورت بالای خط کسری قرار داره و عدد 4 است. وقتی که را 4 دیدیم، این را معنیش است که از 9 سه مساوی ما 4 سه‌ش میگیریم و این را به رنگ سبز روشن رنگ آمیزی میکنیم. The third and the last fraction is 4/9. Since denominator is 9, we divide the square in 9 equal parts. When we divide the square in 9 equal parts, we're gonna go to see what is the numerator is. Numerator is 4. So from that 9 equal parts, we're gonna take it 4 parts, and I gonna color that 4 parts in a green color. تا بخش سوالا رسیدیم و که آخرین قسمتی درس است. 3 گروه سوالا داریم و هر گروهش ما به رنگ‌های مختلف نوشتیم که از هم دیگر تفکیک شود. سوال اول یا سوال ای ما سوالی است که یک نفر تربوز به 3 تقسیم میکنه، یک سش میخوره و 2 قسمتش
نگاه میکنه. شما هر قسمت به شکل کسری بنویسید. سوال دوم، فرید معاش خود یا حقوق خود به بخشای مختلف تقسیم کرده و هر قسمت شما به توسط فرکشن ایره نشان بدین. و سوال سوم، گروپ سوال سوم یا گروپ سی، سوالایی است که اعداد کسری است که شما ایره رسم به توسط رسم ایره ارائه کنین یا نشان بدین. For the last part, we have three groups of questions. Question A is about the watermelon divided in three equal parts. The person add the one part and save two parts, show them in fractions. The second group question is about Farid's salary, who divide a salary in different parts. You show those parts in fractions. And the third group of question, which is group C question, show those fractions, those numbers by drawing. In drawings, show them. در بخش جوابا ببینین دوستا، سوال اول ما تربوز ما به 3 تقسیم کردیم، پس مخرج ما باید 3 باشه. هر دو کسر ما مخرج باید 3 است. هونه دیدین که یکش یک بسته و دوی بسته. بخش دوم سوالای ما حقوق فرید به بخشای مختلف تقسیم کردیم. این ما بخشا رو با هم جمع میکنیم و میبینیم که 11 بخش میشه یا 11 قسمت میشه. پس مخرج ما 11 می باشه و هر بخش از صورتش در اون بالا می نویسیم. مخرج ما 11 می باشه. Friends, for the answer, the group 1, the watermelon we divided in 3 parts. So the denominator is supposed to be 3 for both fractions. The second one, the second group, this B group question, we should find how many parts the celery is divided with. So the total is 11, so we put it 11 as a denominator for all the parts.